درود گرم و جوشانی ما را بپذیرید. همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. گفتار دهم. اندر پادشاهی کیومرث اولین ملوک عجم که 30 سال بود. سخنگوی دهقان چه گوید نخست، که تاج بزرگی به گیتی کی جوست؟ که بود آنکه دهیم بر سر نهاد، ندارد کس از روزگاران به یاد. مگر کز پدر یاد دارد پسر، بگوید تو را یک به یک از پدر. که نام بزرگی که آورده پیش، کی را بود از آن برتران پایه بیش. پژوهنده نامه باستان، که از پهلوانان زند داستان. چنین گفت که آیین تخت و کلاه، کیومرث آورد و او بود شاه. چو آمد به برج حمل آفتاب، جهان گشت با فر و آیین و آب. بتابید زان سان ز برجی بره، که گیتی جوان گشت از او یکسره. کیومرث شد بر جهان کدخدای، نخستین به کوه اندرون ساخت جای. سری تخت و بختش برآمد ز کوه، پلنگینه پوشید خود با گروه. از او اندر آمد همه پروریش، که پوشیدنی نو بود و نو خوریش. به گیتی در اون سال 30 شاه بود، به خوبی چو خورشید و برگاه بود. همه تافت از تخت شاهنشهی، چو ماهی 2 هفته ز سروی سهی. دد و دام هر جانور کش بدید، ز گیتی به نزدیک او آرمید. 2 تا می شدندی بری تخت اوی، از آن بر شدی فره بخت اوی. به رسم نماز آمدندیش پیش، از آن جایگه برگرفتند کیش. پسر بود مرو را یکی خوب روی، هنرمند و همچون پدر نامجوی. سیامک بودش نام و فرخنده بود، کیومرث را دل بدو زنده بود. ز گیتی به دیدار او شاد بود، که بس بارور شاخ بنیاد بود. به جانش بر از مهر گریان بودی، ز بیم جداییش بریان بودی. برآمد بر این کار یک روزگار، فروزنده شد دولتی شهریار. به گیتی نبودش کسی دشمنا، مگر در نهان ریمن آهرمنا. برش کاندر آهرمنی بدسگال، همه رای زد تا ببالید بال. یکی بچه بودش چو گرگی سترگ، دلاور شده با سپاهی بزرگ. سپه کرد و نزدیک او راه جست، همه تخت و دیهیم کی شاه جست. جهان شد بر آن دیو بچه سیاه، ز بخت سیامک هم از بخت شاه. همه گفت با هر کسی راز خویش، جهان کرد یکسر پر آواز خویش. کیومرث زین خود کی آگاه بود، که او را به درگاه بدخواه بود. یکایک بیامد خجسته سروش، بسان پری پلنگینه پوش. بگفتش براز این سخن در بدر، که دشمن چی سازد همه با پسر. کشته شدن سیامک بر دست دیو. سخن چون به گوش سیامک رسید، ز کرداری بدخواه دیوی پلید. دل شاه بچه برآمد به جوش، سپه انجمن کرد و بگشاد گوش. بپوشید تن را به چرم پلنگ، که جوشن نبود آنگه آیین جنگ.
پذیره شده دیو را جنگجوی، سپه را چروی اندر آمد بروی. سیامک بیامد برهنه تنا، برآویخت با پور آهرمنا. بزد چنگ وارونه دیوی سیاه، دوتا اندر آورد بالای شاه. فکند آن تنی شاه بچه به خاک، به چنگال کردش جگرگاه چاک. سیامک به دستی چنان زیشت دیو، تبه گشت و ماند انجمن بیخی دیو. چاگه شد از مرگ فرزند شاه، ز تیمار گیتی برو شد سیاه. فرود آمد از تخت ویلک کنان، به ناخون تنش گوشت پارک کنان. دو رخساره پرخون و دل سوگوار، دیژم کرده بر خویشتن روزگار. سپه سر به سر زار و گریان شدند، بر آن آتشی سوگ بریان شدند. خروش برآمد ز لشکر بزار، کشیدند صف بر در شهریار. همه جامه ها کرده پیروزه رنگ، دو چشمان پر از خون و رخ بادرنگ. دد و مرغ و نخچیر گشته گروه، برفتند ویلک کنان سوی کوه. برفتند با سوگواری و درد، ز درگاه کیشاه برخاست گرد. نشستند سال چنین سوگوار، پیامد آمد از داوری کردگار. درود آوریدش خجسته سروش، کزین بیش مخروش و باز آر و هوش. سپه ساز و برکش به فرمان من، برآور یکی گرد از آن انجمن. از آن بد کنیش دیو روی زمین، بپرداز و پرداخته کن دل ز کین. کی نامور سر سوی آسمان، برآورد و بد خواست بر بدگمان. بدان برترین نام یزدانش را، بخواند و بپالود مژگانش را. وزان پس به کین سیامک شتافت، شب و روز آرام و خفتن نیافت. رفتن هوشنگ و کیومرث به جنگ دیو سیاه. سیامک خجسته یکی پور داشت، کی نزد نیا جای دستور داشت. گرانمایه را نام هوشنگ بود، تو گفتی همه هوش و فرهنگ بود. به نزد نیا یادگار پدر، نیا پروریده مرو را بسر. به نزدیک نیا یادگار پدر، نیا پروریده مرو را بسر. نیایش به جای پسر داشتی، جزو بر کس چشم نگماشتی. چو بنهاد دل کینه و جنگ را، بخواند آن گرانمایه هوشنگ را. همه رفتنی ها بدو باز گفت، همه رازها برگشاد از نهفت. که من لشکر کرد خواهم همه، خروش برآورد خواهم همه. تو را بود باید همه پیش رو، که من رفتنیم تو سالاری نو. پری و پلنگ انجمن کرد و شیر، ز درندگان گرگ و ببری دلیر. سپاهی دد و دام و مرغ و پری، سپهدار به کبر و کنداوری. پسی پشت لشکر کیومرث شاه، نبیره به پیش اندرون با سپاه. بیامد سیه دیو با ترس و باک، همه باسمان بر پراکنده خاک. ز هورای درندگان چنگ دیو، شده سوست بر چشم کیهان خدیو. به هم در فتادند هر دو گروه، شدند از دد و دام دیوان ستوه. بیازید هوشنگ چون شیر چنگ، جهان کرد بر دیوی نستوه تنگ. کشیدش سراپای یکسر دوال، سپهبند برید آن سری بی همال.
به پای اندر افکند و بیسپرد و خوار، دریده برو چرم و برگشته کار. چو آمد مر آن کینه را خواستار، سر آمد کیومرث را روزگار. برفت و جهان مردری ماند از اوی، نگر تا کی را نزد او آبروی. جهانی فریبنده را گیرد کرد، رهی سود پیمود و مایه نخورد. جهان سر به سر چون فسانه است و بس، نماند بد و نیک بر هیچ کس.